بسم الله الرحمن الرحیم. سلام می‌کنم به دانش آموزای عزیزم. خیلی خوشحالم از اینکه در خدمتتون هستم. امروز فصل 6 تموم میشه. بریم بچه ها شروع کنیم بحث فتوسنتز در گیاهان CAM یا اصطلاحاً گیاهان کم. من یه یادآوری بکنم. آقا بحثمون چیه؟ بچه‌ها تو این گفتار داریم صحبت می‌کنیم در تو فتوسنتز در شرایط دشوار. گفتیم آقا این بنده خدایی که تو شرایط داغونن، دما بالا، شدت نور بالا و از خراب، آقا راهکاری دارن که بنده خدا میتونه خودشون سازگار کنه؟ راهکاری دارن. داریم اینو بررسی میکنم. جلسه قبلی مفصل گیاهان C4 رو بررسی کردیم. الان میخوایم بریم سراغ این گیاهان. گیاهان CAM یا اصطلاحاً گیاهان کم. آقا جلسه قبلی یاد گرفتیم که چرا به اونو میگن C4. به اینا چرا این اسمو گذاشتن تلقیشون میکنن به این نام؟ چون بچه ها اول واژه های کراسولاسه اسید متابولیسم رو برداشتن گوشن کنارم شده CAM که در مجموعشون میگن گیاهان کم. خب این به چه معنیه؟ اول اینا رو گوشن خودمون به چه معنیه؟ بعد بچه جلوتر بریم بحث رو براتون باز بکنم، شما اسید های کراسولاسه ای رو بهتون نشون بدم که ببینیم نکنه اینو بخاطر این در مجموع این متابولیسم اسید کراسولاسه بهشون میگن. برای همین یکم بیا جلوتر با من به توضیح میدم چی نداره. بریم تو متن. بعضی گیاهان در مناطقی زندگی، قشنگ خوب گوش کن، بعضی گیاهان در مناطقی زندگی میکنن که با مسئله دما و نور شدید در روز و کمبود آب مواجهن. تو این گیاهان برای جلوگیری از هدر رفتن آب روزناشون رو تو طول روز میبندن و کی باز میکنن؟ تو شب روزناشون رو باز میکنن. برگ، بریم صفحه بعدی، ساقه یا هر دوی آنها در چنین گیاهی گوشتی و پر آبن. دور این بچه یه مستطیل بکشیم. شاید بچه ها به ظاهر یه متن ساده ای باشه ولی کد بسیار خوبیه برای تو. یادت بمونه تو این گیاه ها کد قشنگیه. برگ یا ساقه یا جفتش، برگ و ساقه شو گوشتی و پر آبن. یادت باشه کد خوبیه برات. این گیاهان در کوریچه های خود زیر کوریچه هم خط بکش ترکیباتی دارن که آب رو نگه میدارن. بچه ها تو پایه یادتونه با هم صحبت میکردیم، گفتیم تو گیاهانی داریم که تو کوریچهشون، خاطرتون هست، گفتم تو کوریچهشون ترکیبات مثلا ترکیبات پلیساکاریدی دارن که به نگهداری آب کمک میکنه. آقا ما صحبتمون تثبیت کربونه. آقا روش اینا، اینو به من بگو روش اینا چیه برای تثبیت؟ C4 رو دیدیم دو مرحله بود، یه مرحله انجام میده و بعد وارد چرخه کالوی میشه. سیس هم که فقط چرخه کالوی رو داشت. اینا روش تثبیتشون چه جوری؟ اینا هم دو مرحله ایه بهت میگم. تثبیت کربن تو این گیاهان بچه‌ها مثل C4 دو مرحله ایه، با این تفاوت که تثبیت کربن تو اونها در یاختهای متفاوت نیست، به عبارتی تقسیم بندی مکانی نشده بلکه در زمانهای متفاوت انجام میشه. بچه تو این گیاهان کم، تو این گیاهان CAM ببین دو مرحله ایست تثبیت کربنه. اما نکته مهمش اینه برای C4 جدایی زمانی نداشت، جفت مرحله در روز انجام میشد اما جدایی مکانی داشت. مرحله اول در یاختهای میانبرگ، مرحله دوم در یاختهای غلاف آوندیش. اینجا بچه نکته مهمش اینه تو این گیاهان جدایی مکانی نداره، جفت مرحله در یاختهای میانبرگش انجام میشه. جدایی زمانی داره، مرحله اولش در شب انجام میشه، مرحله دومش که چیه؟ چرخه کالوینشه، در روز انجام میشه. چون به تو گفته بودم فرقی نمیکنه گیاهت C3 باشه، C4 باشه یا هم گیاهان کم باشه، فرقی نمیکنه، چرخه کالوین در روز انجام میده. چرا در روز انجام میده؟ چون میدونی چرخه کالوین خودش مستقل از نوره اما غیر مستقیم وابسته به نوره. چرا غیر مستقیم؟ چون نیاز به موادی داره، مثل NADPH، مثل ATP که اونها در واکنش های وابسته به نور حاصل میشن. برای همین در اینها میگیم جدای زمانی دارد این دو مرحله اما جدای مکانی ندارد. خب خیلی نرم و لطیف داریم صحبت میکنم، یهو داد بیداد هم میکنم. حالا تثبیت اولیه کربن، اولیمون مرحله اول در شب که روزنه ها، چون شبا روزنه رو باز میکنه، در شب که روزنا بازن و چرخه کالوین در روز، این مرحله دومش در روز انجام میشه که روزنا بستن. یعنی بچه روزنا میتونه باید کد بده ها. زمان مثلا در گیاهی، مثلا در گیاهی کم هم CAM، هنگامی که روزنه بستست، حالا روزنه بستست هم میتونه نگه، شرایط سلول های نگهبان روزنه
در زمانی که روزنه بسته میشدن با اون کد بهت بده، بگی مثلا سلول نگهبان روزن اینجوری ان که تو بعد آها دیگه ترکیب میخوام بکنم و دهمه دارم کد بهت میدم، سر نخودت میدم خودت پیگیری کنی. از رو ویژگی ها آها، از رو اینجوری های آخته نگهبان روزنه که داره بهت میگه، تو بگی آها پس الان روزنش بسته است، روزنش بسته است، آها الان روزه، آها مرحله ای از تثبیت کربنی که داره به من میگه در این زمانی که روزنه بسته است، این مرحله بعد مرحله چون در روزه مرحله دوشه، یعنی چرخه کالوینه، برو تستو بزن. ببین چی میخوام بهت بگم. پس بچا خود هر کدوم از اینا میشه به کد بگی. یک، روزنه رو باز و بسته شدن با ویژگی ها و اون نکات ساختاری، همون بحث نگهبان روزنه که در دهم داشتیم که مسلطی بهش مسلط هم نیستی، مرور میکنی کلیپاشو جزء نکاتو میخونی، از طریق اون به کد میده که الان روزنه بازی یا بسته است. نکته دو، وقتی دریافتی که الان روزنه مثلا بازه، میگی روزنه بازه چون گیاه گیاه کمه، میگی روزنه بازه پس شبه. نکته سوم، میگی خب شبه، میگه مرحله ای از تثبیت کربن، مرحله ای گفته، نگفته مرحله یک یا مرحله دو، میگی تو شبه پس مرحله یکه. پس بچه اینجوری میتونه بهت کد بده. خب آناناس از گیاهان کم یا همون CAMه که اینجا بچه حالا بهتون نمونه مثالم زده ها، مثلا گله این مثال هاش مهمه ها. ذرت یه 34ه، یادت باشه در دیگه میتونه تو تست بگه در گیاه ذرت دیگه، تو نباید آن کی کدومشونه دیگه، خودت یاد بمونه دیگه. این 34 گل روز بنده خدا 33، گل روز 33 است و آناناس هم بنده خدا اینا گفتیم دیگه گیاه کم یا همون سیه. خب شکل قشنگیه بچه‌ها، من دیگه جنبندی و مرور با هم داشته باشیم خوبه. بچه تو گیاه مثل گل روز، گیاهی که سیسه هست، سه اودو میاد تو. خب اولا بچه داره بهتون نشون میده روزه و تثبیت کربنش یک مره. ببین اینجا شما دارید ببینید یک مره قشنگ سه اودو رو میاره وارد چرخه کالبینش میکنه، یاخته میان برگش هم هست، تو یاخته میان برگش میدونی دیگه کلروپلاست داره، چرخه کالبینش هم در بستر کلروپلاستش هست، انجام میده که از دلش دیگه چرخه کالبین هم مرور کرده بودیم که به ازای دوتا قند سه کربنی که بخوای بکشی بیرون، اونجا 10 تا از این سه کربن تو میبری که برای بازسازی ریبولوز بیسفوسفات، ریبولوز بیسفوسفاتی که اینجا CO2 آنزیم روبیسکویب یا کربوکسیلازی بکنه، شش کربنی ناپایدار بشه، قاچ بخوره، ولن دیگه خودت میتونی ترکیب کن. در منجو بچه کل این فرآیند روزه، پس چرخه کالوینت در روز جای سیز، این برای گیاه سیز. گیاه 34 مثل ذرت، گیاه 34 بچه گفتم دو مرحله ایست و دو مرحلهش زمانن روز، ببین جدای زمانی ندارد، جدای مکانی دارد. مرحله اولش در یاخته میان برگش انجام میشه، مرحله دومش در یاخته قلاف آوندیش انجام میشه، ولی هر دو مرحله در روز انجام میشه. بچه آقا چجوری بود مرحله؟ گفتم این چی؟ این اوایل صبح مثلا روزه ها، ولی خب تازه هوا خونکتره اوایل صبح، خونک هوا هنوز گندش در نیومده، خیلی داغون میشه اینا، روزنه رو باز کردم انتقال سودا رو میاره اینجا با اسیدی سه کربونی فسفو انول پیروات و یا آنزیمی همون بنده خودش اینجا نقش داره، فسفو انول پیروات کربوکسیلاز، آنزیمی که کار کربوکسیلازی میکنه، یعنی چی؟ یعنی اون اسید سه کربونی رو با این سودا ترکیب میکنه، یه اسید چهار کربونی حاصل میشه، اون اگزالات مالات هم میشه چهار کربونی حاصل میشه از طریق پلاسمودس دیگه، اینا رو خود میده از طریق پلاسمودس میاد تو یاخته غلاف آوندی و در اونجا نکته مهمش هم اینه CO2 که آزاد چون سکربانه که برمیگرده خونه شون برمیگرده میاد تو هم یاخته میان برگه CO2 میاد وارد چرخه کالوین میشه، در چرخه کالوینی که در بستره بچه هر کدوم اینا رو میتونه کد بد بده ها، در بستره کلروپلاست یاخته غلاف آوردی نکنید بچه، اگه بهتون بگه که چرخه کالوینی در گیاهی که در بستره کلروپلاست یاخته میان برگش داره انجام میشه، میگه آقا این دوتا میتونه باشه، سیسه میتونه باشه، این گیاه کم هم میتونه باشه، ولی برای این دیگه میدونیم چرخه کالوین هم محل انجام چرخه کالوین هم تو گیاه سیچه ها در یاخته غلاف آوردی، یعنی خود همین بچه یاخته میان برگه میتونه برات کد خوبی باشه که چرخه کالوین توش داره انجام میشه، پس سی چهار نیست، تو اینجا انجام میشه و تو اینجا انجام میشه، یعنی بچه چرخه کالوین در گیاه کم هم مثل همون گیاه سیسه در بستره کلروپلاست میان برگه انجام میشه، اما
اینجا دو مرحله است. اونجا یه مرحله بود. آقا اینجا دو مرحله یعنی چه جوری؟ درسته یک مکان است اما در دو زمان است. اینجا هر چون کن جدای زمانی داری، جدای مکانی نداری. یخته یخته میان برگه. اما مرحله اول در شب و مرحله دوم در روز انجام میشه. جونم به این شکل، شکل قشنگه. داره به شکل داره بهت نشون میده که بچه ها یادتون برون چرخه کالوینه در روز انجام میشه. چرا آقا؟ بازم تاکید کنم یادت بمونه. چرا آقا؟ چرخه کالوین که مستقل از نوره. همون شب انجام میداد دیگه. گفتم نه، نمیشه. به خاطر اینکه تو چرخه کالوین جناب عالی باید NADPH ATP هایی مصرف بکنی، خرج بکنی که اینا رو تو واکنش های وابسته به نور به دست میاری. برای همین گفتم غیر مستقیم چرخه کالوینت نیازمند به نوره. برای همین میبینی چرخه کالوین در همشون در روز انجام میشه. و اینجا بچه این دو مرحله بودن رو میبینید. آقا اینا چجوری بود؟ حالا این چون بحث شروع ما تو این جلسه در تو اون گیاهی کم هست دیگه، چرا اسمشو گذاشته همین CA؟ میگفتی اول آقا کلسولاسه اسید متابولیسم داشتیم، اون به چه دلیلیه؟ بچه این بند خدا روز که روزنه رو بسته میگه هیچ، شب بند خدا روزنه رو باز میکنه، سودا میاد تو. اینجا رو خوب گوش کن. سودا بچه وقتی اومد تو، اومد تو یاخته میان برگ، ترکیب میشه با یک مولکول سه کربونی، اسیدی چهار کربونی پس میندازه. اسید چهار کربونی، اینم اسید. خب به این اسیدها بهش میگن اسیدهای کراسولاسه‌ای. مثلا تو گیاهان تیره این CAM بی همین کم، مثل گل ناز، مثال برای خودتون میزنم، آره بعیدت کنفور بیم. این اسیدی که پس میندازه مالیک اسید، اسمش مالیک اسید، ولی در مجموع به اینها میگن اسیدهای کراسولاسه‌ای. برای همین کد میذارن CAM تو یاد میونه. آها اونی که ناکن، برای همین ناکن این اولین ماده عالی پایدار است دیگه، اون اسیدی که حاصل میشه. اینم چهار کربونیه ولی چون از اسیدهای کراسولاسه‌ایه برای همین به این اسم میذارنش. بگه اینم چهار کربونیه، اونم چهار کربونی میشد. چون چهار کربون رو به این میگفتیم C4، برای این اسم گروهشو میذارن. بگه اینم چهار کربونیه. برای همین شبیه هم است، دو مرحله است. تو مرحله اول هم شما در نهایت به یک مولکول چهار کربونی میرسی. اما نکتهش اینه دیگه، اینو اسم این اسیدهای کراسولاسه اسم کلیشون رو میذارن. و نکته مهم اینه تو این بچه این مولکول چهار کربونیه از جای به جای دیگر نمیرود. این میرفت از طریق پلاسموندس میرفت مکانی دیگر، این تو همون مکان میمونه. اما اینکه CO2ش از دلش بیاد بیرون تو همون مکان، این اینجا این CO2 رو بخوای خرج کنی، این تو اون زمان دیگه نمیتونی. تو روز CO2 میره، یعنی خرج کردن CO2 که وارد چرخه کالوین بشه دیگه، این میره تو روز. چون چرخه کالوین که CO2 بیاد آنزیم رو بیس کنه، ریبولاز بیس فسفات و کربوکسیلازی بکنه، اینها دیگه این برای روزه. پس یادتون بمونه بچه ها. این آقا یه سوال، یه سوال جوندار قشنگ بچه ها سوال میشه براشون. خب این یاخته میان بگه این چهار کربونی ها درست کرد. میدونید بچه انگار که بنده خدا این گیاهه برای خودش داره CO2 ذخیره میکنه تو شب دیگه، که بعدا این CO2 هاشو بگیره تو روز خرجش کنه دیگه برای چرخه کالوینه. و دوباره بچه این سه کربونی ها بمونن دوره فردا شب دوره همجور، چون چرخه بمونه دیگه بازسازی بشه. آقا یه سوال، این چهار کربونی ها رو اسیدهای کراسولاسه‌ایشون همجور ریخته تو سیتوپلاد؟ نه بچه اینجوری نیست، ریخته باشه تو اینجوری نیست. ببین داستان چه جوری میشه بچه‌ها. این چهار کربونیه رو این بنده خدا گیاه کم چهار کربونیه رو میذاره در کوریچه و کوئل، میبره در اونجا ذخیره میکنه، میگه یه دقیقه اینجا وایسا تا روز که بشه ازش خرجش بکنه، خودمونیش خرجش بکنه، CO2شو بکشه بیرون وارد چرخه کالوینش بکنه. بس اینم یادتون بمونه. در واقع شکل خوبی ها بچه‌ها برای جمع بندی نکات کلی، اینا شکل خوبی هستش. بریم پایین فعالیت رو با هم بررسی بکنیم، گفتگو کنید. سه گیاه الف و ب و پ داریم با فرض اینکه فتوسنتز هیچ یک از اینا یکسان نیست. میگه آقا سه تا گیاه داریم اسمشو گشتیم الف ب پ، نمیدونیم چه مدلیه، خودش نمیگه به ما. میگه فقط بهت میگم که فتوسنتزشون یکسان نیست، پس سه مدل کلی ان و ما سه مدل کلی الان یاد گرفتیم دیگه. خب به پرسش زیر پاسخ بدید. الف، عصاره برگ هر یک از این گیاهان در دو زمان، یکی آغاز تاریکی تازه داره شب میشه،
یکم آغاز روشنایی دمدمای صبح استخراج کردیم و اومدیم پهاششون اندازه گیر کردیم، اساره برگشون رو گرفتیم، پهاششون رو اندازه میگیم در دو زمان. پهاش اساره گیاه ب این در آغاز روشنایی نسبت به آغاز تاریکش اسیدی تره، یعنی پهاشش چیه؟ پایین تره. گیاه ب چه نوع فتوسنتزی دارد؟ اگه گفتی جونم به تو که گفتی بگو دیگه، تابلو دیگه کمه، همون سی ای ام. چرا؟ میدونی چرا در دو زمانش پهاشش متفاوت؟ اینو بگو، بگو میدونی چرا در دو زمان پهاشش متفاوت؟ این گیاه ب تو میدونی چرا در دو زمان؟ به خاطر اینکه این بند خدا در همون شبه تو اون شب روزنه رو باز کرده، سودا رو آورده، یه اسید اینا اسید های کرسولوسه ای تولید کرده دیگه، برای همین این منجر میشده که چی بشه؟ پهاشه بیاد پایین تر. برای همین در آغاز روشنایی نسبت به آغاز تاریکی، آغاز تاریکی یعنی اونا که تولید کرده خرج کرده دیگه، برای همین آغاز روشنایی الان دارش نسبت به آغاز تاریکی خرجش کرده، خب معلومه آغاز روشنایی اسیدی تره، پهاش پایین تره و آغاز تاریکی بالاتر پهاش. بچه این پایین و بالا میادتون بمونه، هرچی پایین تر میگیم اسیدی تر نسبت به اینی که بالاتره. بلن پهاش هم بله دیدین دیگه، 0 تا 7 7 تا 14 0 تا 7 برای اسیدی هاست، 7 تا 14 برای قلیایی همون بازی هاست. پس از رو این نکته ما میتونیم راحت بگیم که گیاه بیتو از خانواده کم هست یا همون سی ای ام. خب ب برای تشخیص نوع فتوسنتز، حالا میگه آقا ب رو تشخیص دادی دمت گرم، الف و پ اون دو تای دیگه میمونن دیگه، خب یکیش سی 3 یکی سی 4 میمونن، حالا کدوم؟ میگه برای تشخیص نوع فتوسنتز گیاه الف و پ چه رای پیشنهاد میکنی؟ آیا ساختار این گیاه در تشخیص نوع فتوسنتز به شما کمک میکنن؟ آره، از رو ساختارش میتونم بفهمم. چه جوری آقا؟ داره میگه الف و پ یکیشون بالاخره سی 3 یکی سی 4 دیگه، میگم برو سراغ غلاف آوندیه، برو سراغ یاخته غلاف آوندی، اونی که یاخته غلاف آوندیش کلورپلاست داره سبز رنگه اون سی 4، اونی که کلورپلاس نداره سبز رنگ نیست یاخته غلاف آوندیش اون سی 3. میگم رو ساختارش میتونی داشت. سوال دو، نمودارهای 1 و 2 به ترتیب اثر کربن دی اکسید، بچه نمودار مهمیه برای تستاتون هم خوبه، نمودارهای 1 و 2 به ترتیب اثر کربن دی اکسید جو و شدت نور را به فتوسنتز دو تیگه، حالا سی 3 و سی 4 میخواد با هم مقایسه کنه نشان میده چه نتیجه از این نمودارها میگیرید. خب بیا با هم تحلیل و بررسیش کنیم نمودار. نمودار 1 بریم، تو نمودار 1 بچه ها سه و دوی محیط رو داره به ما نشون میده و میزان فتوسنتز هم اینجا داره به ما نشون میده. ما دو تا گیاه میخواییم با هم بررسی کنیم، گیاه سی 4 و گیاه سی 3. چند تا نکته مهم و تستی برای شما میشه از دل این کشید بیرون. یک، نکته اول، بچه گیاه سی 4 رو میبینی حتی تو میزان کم، هرچی بچه میریم جلوتر قبول سه و دو بیشتر میشه دیگه، و هرچی اینا میای بالاتر یعنی فتوسنتز داره بیشتر میشه، کاملا مشخصه دیگه. بچه ها میبینین که این گیاه سی 4 در میزان کمتری از سه و دو فتوسنتز خوبی داره در مقابل با گیاه سی 3. یعنی اینجوری بهت بگم گیاه سی 3 به سه و دو محیط خیلی وابسته تره تا این. این نه خیلی شیکو، چرا؟ چون این راهکار داره برای خودش، مولکول چهار کربونی داره بهتر، حالا برای خودش درست کرده دیگه، قشنگ چهار کربونی برای خودش از سه و دو استفاده میکنه. ولی یه نکته آقا، یعنی اصلا گیاه سی 4 از اینجوری نگه ها، اصلا به سه و دو محیط هیچ ارتباطی براش نداره، هیچ وابستگی نداره. نه اینجا داری میبینی بله، هر چقدر که سه و دو محیط بیشتر داره میشه این میزان فتوسنتز اینا بره بیشتر میشه، ولی اگه بخوای مقایسه بکنی این کمتر وابسته است به سه و دو محیط و این بیشتر وابسته است به سه و دو محیط، وگرنه اینم بله با افزایش سه و دو اینو برای خودت هم داشته باش، چه گیاهت میخواد سی 3 باشه چه میخواد سی 4 باشه، با افزایش سه و دو محیط شما میبینی که میزان فتوسنتز اینها بیشتر میشه. ولی بچه از یه جایی به بعد، اولا تو تقریبا بین این 60 تا 80 دیگه، این تقریبا مثلا بگیم 70، تو 70 واحده یعنی سه و دو محیط مثلا به میزان 70 برسه، شما میبینید که میزان فتوسنتزشون برابر شده. از اونجا به بعد دیگه شما میبینید که گیاه سی 3 داره رکورد میزنه نسبت به فتوسنتزش بیشتر میشه. آقا چرا؟ دو تا نکته بگم، یک علت اینو باید بگم، دو اینم حواست باشه بچه از یه جایی به بعد برای گیاه سی 4 کلن دیگه افزایش سه و دو دایورت میشه تقریبا که از اینجاها دیگه، هر چقدر میخوای زیاد کن ببین میزان فتوسنتزش ثابت شده. پس یادتون باشه نکته مهم اینه،
برای گیاه C4 زودتر، برای اونم بچه این میشه ها، بهتون گفته بودم قبلا، افزایش CO2، افزایش CO2 محیط منجر به افزایش فتوسنتز میشه، ولی از یه جایی به بعد که دیگه هی زیاد زیاد زیادتر بشه، دیگه از یه حدی به بعد دیگه بی تأثیر میشه. چرا؟ چون بهتون گفتم دیگه بچه ما یه تعدادی ریبولوز 20 فسفات آنزیم روبیسکو داریم. زمانی که دیگه همه درگیر شدن، می چی میخوام بگم، زمانی که دیگه همه درگیر شدن به اشباع، اصطلاحا میگن به اشباع رسیده، تو دیگه هر چقدر میخوای CO2 تو زیادتر کن، اون دیگه به همون تعداد داره بنده خدا فتوسنتز میکنه دیگه، اون CO2 باید بمونن تو نوبت، خودمونی باید بمونن تو نوبت. حالا این داستان میخوام بگم در گیاه C4 زودتر رخ میده، یعنی در این با افزایش CO2 میزان فتوسنتز اینا افزایش پیدا میکنه، ولی این بی تأثیر شدنه در گیاه C4 زودتر رخ میده، یعنی از یه جایی بکن زودتر براش بی تأثیر میشه، برای اون دیرتر. نکته بعدی اینه، گفتم دو تا نکته دیگه، نکته دوم این بود که آقا چی شد اینجا پس این رکورد از اینو زد؟ داستانش اینه بچه‌ها، گیاه سیسه دیدی که در مقدار کم CO2 این فتوسنتز بهتری میکرد دیگه، بهتون گفتم بچه ها سیسه وابسته تره، به بازم تأکید میکنم C4 هم یک وابستگی داره به CO2 محیط ولی کمتر، یعنی اینا با افزایش CO2 دیدید که افزایش بده، ولی این وابسته تره، برای همین کاهش CO2 تأثیر منفی ترش رو این بیشتر، چون این وابسته تره و افزایش CO2 برای این خیلی بهتره، چون این اصلا خودمونی بگم دیگه لوس بار اومده، سیسه لوس بار اومده، وابستگی زیاده. پس علت چی خواستی برای خود بنویسی بگو، بگو به خاطر اینکه گیاه سیسه وابستگی زیادتری نسبت به گیاه C4 به CO2 محیط داره، برای این افزایش زیادتر اون هم تأثیر مثبت تری برای این داره، کاهشش هم تو مقدار کم این خیلی صداش بیشتر در میاد، تا این هم مقدار کم داره خیلی شیک فتوسنتز خوبی هم انجام میده، این نه خیلی گاماست از اینجا میگه بابا یه CO2 به ما برسون بزنی یه فتوسنتزی بکنیم. این دیشه کلن گیاه سیسه وابستگیش به CO2 محیط بیشتر از C4 هست و برابریشو شما دارید میبینید. پس یادتون باشه بچه ها افزایش CO2، چند تا نکته کلیه براش بگم، افزایش CO2 برای چه گیاه سیسه چه گیاه C4 تا یه حدی باعث افزایش فتوسنتزشون میشه، ولی از یه حدی به بعد که دیگه گفتم همین ریبولوز 20 فسفات و روبیسکوات و دیگه اینا همه درگیر شدن دیگه حتی اشباع میشه و بی تاثیر میشه، ولی تاثیر منفی بچا CO2 براش نمیذاره دیگه، بی تاثیرش میکنه. نکته دو این که بی تاثیر بشه، یعنی افزایشه و بعد بی تاثیر بشه، در گیاه C4 زودتر رخ میده. نکته سه، شما بچا با افزایش CO2 میتونی زمانی رو ببینی که میزان فتوسنتز در سیسه و C4 با هم برابر بشه، با این نکته کار دارم اینجا. برای CO2 یادت بمونه افزایش CO2 محیط تو رو میتونه به جایی برسونه که میزان فتوسنتز سیسه و C4 با هم برابر بشه، هیچ از یه جایی به بعد دیگه افزایش CO2 باعث بشه که گیاه سیسه پیروز این میدان بشه، چون گفتم دیگه این چون خیلی به وابستگیش به CO2 محیط بیشتره، این افزایش زیادتره به نفع اینه، ولی خب کاهش خیلی کم داره به ضرر بیشتر اینه، چون این خیلی تکیه زیادی به CO2 محیط داره. اما بچه تو اینجا تو این نمودار که شدت نور رو داره به ما نشون میده و میزان فتوسنتز، و بچه این خط این تیره اینجوری خط تیره گذاشته، این منظورش یعنی برای گیاه C4 هست، این برای گیاه سیسه هست. خب اینو میخوام بگم بچه شما نگاه میکنین با افزای این داستان هم دقیقا بهتون گفته بودم، با افزایش شدت نور افزایش میده میزان فتوسنتز، ولی از یک جای به بعد بی تأثیر که میشه هیچی. حالا بچه این تا اینجا براتون کشید تقریبا 2000، یعنی واحد 2000 برای شدت نور کشید، بیشترش اگر ادامه میداد میتونست تأثیر منفی بذاره، چون بهتون گفته بودم بچه شدت تابش دیگه زیاد از حدم زیاد بشه، افزایش خیلی زیاد از حد داشته باشه، منجر دیدیم دیگه صحبتون گفتیم میتونه گیاه منجر بشه روزنهاشو ببنده، روزن رو ببنده، در اصل تأثیر منفی بذاره رو فتوسنتزش. اما نگاه کنید بچه ها، شما افزایش تابش نور رو که داری، شدت نور رو که داری، انگار به این بیشتر داره حال میده، خودت دقت میکنی به C4 خیلی انگار بیشتر داره حال میده، و تازه اتفاقا هر چقدر هم که این شدت نور بیشتر میشه این فاصله بیشتری داره میگیره، یعنی میزان فتوسنتزش هی داره از نسبت به این بیشتر، اینا اولش فاصله کمتری داشتن،
خیلی داره صفا میکنه، بیشترش انگار اینجوری داره خیلی صفا میکنه. چرا؟ چون این مثل این سوسول نی شدت تابش نور برش میره عشق میکنه، فتوسنتز عالی. چرا؟ چون این اون راهکاره رو نداره که C4 برش داره. این از یه جای بعد آروم آروم شروع میکنه. برای همین تأثیرش اولا گفتم دیگه، بهتون گفتم تأثیرش از یه جای بعد کند. ببین افزایش اولش با این شیبان بچه مهم ما تو تستاتون، شیب تندتر فلان و شیب کند و کند و کندتر فلان، اینا از این واژه ها میتونن استفاده کنن. اول بچه شیب خیلی تنده برای جفتشون، ولی بعد آروم آروم شیب این خیلی کند و کند و کندتر میشه تا برسه به اینکه ثابت بشه. و بهتونم گفتم حالا این تا اینجا شو کشیده، تا مقیاس 2000 کشیده و آروم. اگه همین جوری بیشتر شه شدت تابش نور اثر منفی میذاره، ولی این نه، به این فضا عادت، این پیر این زمانه، پیر این، این اصلا برای این روزا آماده است. تازه شدت تابش نور زیاد میشه، میگه من که خودم اصلا تو یه حد تو انقدر زیاد بتاب، من اصلا روزنه هم نمیدم، من با تو دارم حال میکنم، من راهکار دارم. حالا نکته مهمم اینه، ناکنید بچه شما دیگه با افزایش تابش نور به هیچ عنوان نمیتونی ببینی که اینا میزانشون تو این مقیاس 2000 داری کاملا مشاهده میکنی، میزان فتوسنتزشون با هم برابر بشه. اتفاقا هر چقدر که جلوتر میرید اختلافشون بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه، تا اینا که هرچی اومدیم جلوتر دیدید اینجا با هم برابر شدن، تازه 33 جلو زد، ولی اینجا نه، اصلا 33 به اون 34 نمیرسه، تازه هرچی جلوتر میری اختلاف بیشتر میشه. برای همین این واژه ها رو خیلی دقت بکنید برای تستاتون. در مجموع این نکات کلی هست که از این نمودار حالا میتونید برای خود داشته باشی برای تستات. اما بریم سراغ یک کوچولویان بالاتر. اینجوری آها، بریم سراغ جانداران فتوسنتز کننده دیگه. ما خیلی مفصل فتوسنتز رو داشتیم تو گیاه بررسی میکردیم. خب اما آقا مگه هر کس بهتون جملات دوستم که جلسات اولیه داشتیم، هر جانداری که داره، جانداران هم گروه شو بچه ها فرمون رو یادتونه دیگه، ببینید جانوران، گیاهان، قارچ، آغازیان، باکتری. آقا هر جانداری که اون هفت ویژگی پرستان هم دارن دیگه همشون، هر جانداری که داره فتوسنتز میکنه مگه الزاماً گیاه؟ گفتن نه، میتونه جاندار دیگری باشه. الزاماً هر یوکاریوتی که داره فتوسنتز میکنه مگه میتونه بگیم گیاه؟ نه، یوکاریوت باشه میتونه گیاه نباشه، میتونه آغازی باشه. برای همین میخوایم بریم سراغ جانداره فتوسنتز کننده دیگه. بخش عمده فتوسنتز را جاندارانی انجام، بخش عمده بچه‌ها این دوره، اینا مستطیل، اصلا بیشتر فتوسنتز تو رو کسایی دارن انجام میدن که گیاه نیستن. میدونی چی میخوام بهت بگم؟ و در خشکی زندگی نمیکنن. انواع از باکتری ها و آغازیان در محیط های متفاوت خشکی و آبی فتوسنتز میکنن که در ادامه به اونها میپردازیم. در آبی هم شما ببین جونا به این جان داره، در محیط خشکی و آبی غیرتی بازی هم نداره، بهترین فتوسنتزش هم داره انجام میده. آقا مثلا باکتری، آیا همه باکتری ها فتوسنتز کننده هن؟ نه، اینجوری هم تو ذهنت نشینا بچه. هتروتروف و اتوتروف یادتونه، هتروتروف که مصرف کننده است، اتوتروف که تولید کننده است. همه باکتری آقا تولید کنند، اینا حواستون هم باشه. هر باکتری الان اتفاقا تو این اواخر این گفتارم بررسیش میکنیم، بهتونم گفته بودم جلسه، هر جانداری هم که تولید کننده است الزاماً فتوسنتز کننده نیست. اینا هم بدونید، الان شیمیوسنتز هم جلوتر بررسیش میکنیم که باکتری شیمیوسنتز کننده است، تولید کننده است اما فتوسنتز کننده نیست. و در همین باکتری هم بچه هتروتروف دارن، اتوتروف دارن. اینو میخوام اینو بهت بگم، اینو یاد باش. آغازیان هم همینن بچه، هتروتروف داره، اتوتروف داره، این مصرف کننده داره، تولید کننده داره. باکتری هایی که فتوسنتز میکنن سبز دیسه ندارن اما رنگیزه های جذب کننده نور دارن. جملات دو سمیش خودت که بلدی. یک، اولا هر جانداری که رنگیزه داره بچه الزام فتوسنتز کننده نیست. حالا ما خودمون رنگیزه داریم فتوسنتز میکنیم، باید بگه رنگیزه های فتوسنتزی، نه هر رنگیزه ای. دو، هر جانداری که داره رنگیزه فتوسنتزیه، الزام نیست که بگه کلروپلاست داره ها، اینها باکتری فتوسنتز کننده داره، رنگیزه فتوسنتز کننده هم داره، کلروپلاست نداره که. برای همین بچه‌ها بهتون گفتم کلروپلاست شرط الزامی برای فتوسنتز نیست. ما میتونیم جانداری پیدا کنیم که فتوسنتز برات میکنه و کلروپلاست نداره. بعضی باکتری سبزینه دارن بچه‌ها، مواظب خطای دید باشینا. سبزینه با سبز دیسه فرق داره ها. سبزینه کلروفیل است، رنگیزه است، سبز دیسه کلروپلاست، فارسیشونه دیگه.
سبز دیسه کلروپلاست. نگید به خط دیدت سوء استفاده کنم، میگه بعضی باکتری سبز دیسه دارن، مثلا سیانوباکتری، اینجوری بهت نندازن، مواظب باش. بگو هیچکی هیچ باکتری کلروپلاست نداره، خط بکش روش. ولی آره سبزی کلروفیل رنگیزه است، آره قیدش هم مهمه، بعضیشون بعضی برخیشون بله کلروفیل دارن، مثل کی آقا؟ دوره اینم خط بکش، مثل سیانوباکتری ها کلروفیل آ دارن، دمشون هم گرم. مثل گیاهان با استفاده از CO2 نور ماده عالی میسازن، مثل گیاهان در فرآیند فتوسنتز اکسیژن تولید میکنن، برای همین بهشون این باکتری های فتوسنتز کننده اکسیژن زا، دمشون گرم. فتوسنتز میکنه با استفاده از نور و CO2 ماده عالی تولید میکنه، اکسیژن زا هست، رنگیزه فتوسنتزی داره، کلروفیل داره، کلروپلاست نداره، اینا رو حواست باشه. ولی بچه همین جمله رو هم هر نگه ها، هر باکتری فتوسنتز کننده الزاماً اکسیژن زا نیست. ای آقا، یعنی من میتونم باکتری رو ببینم که فتوسنتز میکنه و اودو تولید نمیکنه؟ آره. چجوری آقا؟ ما یادمون تو بحث فتوسنتز دیگه اینو میدونید دیگه بچه، H2O مولکول آب چیکارش میکنه؟ اصلا چی میشد؟ یه سوال، چی میشد در فرآیند فتوسنتز اودو تولید میشد؟ چون شما به کمبود الکترون خورده بودی، یادتونه کمبود الکترون خورده بودیم، آبو تجزیه میکردیم، یعنی آب اون مولکول آبه برای من تأمین کننده الکترون بود که کمبود رو جبران کنیم. مثلا تو گیاه بچه یادتونه در قشای تیلاکوئید فتوسیستما رو من بررسی کرده بودیم، فتوسیستم 2 یادتونه. خب آقا آب مولکول آبه تأمین کننده الکترونه بود دیگه. ببین اینایی که اکسیژن زان اینا هم اینجوری، آقا خو یعنی اینا تیلاکوئید دار، نه بابا اینا جوری بد نندازه ها، اینا تیلاکوئیدن، داستاناشون همون داستانی که دارن تو قشای این باکتری انجام میشه، اشکالی که نداره. میخوای بری تو قشای تیلاکوئید انجام می‌خوای، بچا تیلاکوئید نه، تو قشای خودش انجام میده. ولی برای همینا هم همینا مولکول آب تامین کننده الکترون است، به کمبود میخورن سویچ میکنن رو مولکول آب، برای همین اینا هم اکسیژن زان. خب اکسیژن پس می، اما بچا باکتریایی داریم که سویچ، ای بابا دستم خورد به سویچ نمیکنن، این دیوونه میوونه ها برایشان آوردن، یه اینقدر کیس رو گوشتن اینجا. نکته مهمش اینه بچه، اینا سویچ نمی کنن رو مولکول. ای آقا یعنی کمبود الکترونش از کجا جبران میکنن؟ خب از آب و تجزیه نمی کنی؟ از کی میکنی؟ آها اینا بچه مثلا گروهی هستن میرن از هیدروژن سولفید H2S میرن رو اون سویچ میکنن، ای کمبود الکترونشون جبران میکنن، برای همین اینا دیگه O2 تولید نمیکنن، غیر اکسیژن زان. گروهی دیگه از این باکتری فتوسنتز کننده غیر اکسیژن زان، فتوسنتز میکنه اما اکسیژن زان نیست، غیر اکسیژن زان، مثل باکتری گوگردی ارغوانی و سبز. گوگردی هم چون سویچ میکنن رو H2S هیدروژن سولفید، در نتیجه گوگردی S گوگرد تولید میکنن. حالا چه خوب هم هست بدونه دیگه چه مدل ارغوانیش این باکتری گوگردی، چه مدل ارغوانی چه مدل سبزش، فتوسنتز کننده ان اما خودشون بی هوازی ان. ببین نه اکسیژن تولید میکنن نه اکسیژن مصرف، بی هوازی ان. ببین پس این مدلی برات خاص بگیره. رنگیزه فتوس، آقا رنگیزه اینا چه جوریه؟ رنگیزه فتوسنتز این باکتری، باکتری کلروفیله. بچه این باکتری کلروفیل هم نوع کلروفیل ها، اصلا میبینی اسمش توش هست، نوع کلروفیله، اما علاوه ساختاری با اون کلروفیل آی فرق میکنه. این باکتری ها کربن دی اکسید رو جذب میکنن اما اکسیژن تولید نمیکنن، زیرا منبع، چون از سوال میشه دیگه آقا منبع تامین الکترون به اینا کی بود؟ اونا مولکول آب بود، اکسیژن زا بودن، اینا با کیان؟ زیرا منبع تامین الکترون ها در ترکیب غیر مولکول آبه، رو آب سویچ نمیکنن، گیر به کی میدن؟ مثلا در باکتری گوگردی، برام از بهشون میگن گوگردی، منبع تامین الکترون H2S هیدروژن سولفید و به جای اکسیژن گوگرد ایجاد میکنه، بهشون میگن باکتری گوگردی. از این باکتری ها در تصویه فاضلاب ها برای حذف هیدروژن سولفید همین H2S استفاده میکنن. هیدروژن سولفید چه گازی بیرنگه، بوی کثافت تخم مرغ گندیده میده، بوی داغون میده، از این استفاده میکنن که میگه آقا تو که عشق دینه دیگه، مگه دنبال هیدروژن سولفید نمیگردی؟ برو تو این ریخته فاضلاب برو استفاده کن، اونم کیفشو میکنه صفا میکنه. این بچه این واکنش هم خوبه، نا کنید CO2 با نور 3-6-8-12-6 ببین گلوکوز هم ببین، پس تو میتونی جانداری رو ببینی، برات داره گلوکوز تولید میکنه، CO2 اصلا فتوسنتز داره میکنه، اما طی فتوسنتز بعد شانا کن اکسیژن تولید نکرد، گوگرد تولید کرد، گوگردی اسمشون گوشتن گوگردی. آغازیان آقا لابلای صحبتت میگفتی هر یوکاریوت فتوسنتز کننده الزاما گیاه نیست، بله میتونه آغازی باشه،
آقا سیستم کاری آغازیان چجوریه بچه‌ها فقط بدونید ها. گفت یوکاریوت فتوسنتز کننده است بدون کلروپلاست داره. اما گفت جانداری فتوسنتز کننده است نمیتونی بگی الزاما کلروپلاست داره چون میتونه مثلا باکتری باشه بهتون گفتم. اما اینا کلروپلاست دارن فتوسنتز میکنن. آقا همشون نه. بچه‌ها اینا هم همینا آغازیان هم هتروتروف دارن اتوتروف دارن مصرف کننده دارن تولید کننده دارن همشون اینجوری نیست. اما برای جلبک ها که خانواده از آغازیانن بچه این حکمت کلیه همه جلبک ها فتوسنتز کنندن. وارد مد بشیم. آغازیان نقش مهمی در تولید ماده عالی از مواد معدنی داره. یه نکته بسیار مهم بچه شما میدونید طی فتوسنتز شما از مواد معدنی ماده عالی میسازید. غیر اینه بلدی. حالا بچه مواظب باشین ها یخی اینجوری بهت نگه. هر فرایند که از مواد معدنی ماده عالی میسازی قطعا فتوسنتزه. قطعا به نور نه اینجوری حکم نکن. شیمیوسنتز این هم همینه فرایندی که شما از مواد معدنی ماده عالی میسازی ولی فتوسنتز نیست. پس بچه این جمله دو سمتی شد. بله در فتوسنتز از مواد معدنی ماده عالی میسازی ولی هر فرایندی از مواد معدنی ماده عالی میسازی که الزاما فتوسنتز نیست که الزاما به نور نیاز داشته باشه. هیچی میخوام بگم اینو مواظب باشه اینا رو میبینی تو ذهنت اینجوری نشینه. میدونید که جلبک‌های سبز، قرمز، قهوه‌ای از آغازیانن و فتوسنتز می‌کنن. بله. بهتون گفتم کلاً همه جلبک‌ها فتوسنتز کنندن دیگه. یه نکته‌ای هم بهتون بگم بچه‌ها. قرمز و قهوه‌ای خوبه برای خودتون بدونید. بچه‌ها، حالا بعیده تو کنکورتون بیاد. بعدا بهتون میگم. قرمز و قهوه‌ای دو تا ق دارن هر دوشون. یادتون باش. اینا مثل همن. یعنی چی؟ پرسلولی‌ان. سبزا اینجوری قید داره. بیشترشون تک سلولی‌ان، بعضیشون پرسلولی‌ان. مثلا اسپیروژیر بود یادتونه؟ کلروپلاست نواری و دراز داشت یادتونه؟ از خانواده پرسلولی جلبک‌های سبزن جز اون برخیان. رو گفتم یادتون باشه دیگه. پس یعنی بچه آغازیان یادتون باشه تک سلولیش هم میتونه فتوسنتز کنه تو توش ببینیم یعنی آغازی باشه تک سلولی فتوسنتز بکنه. آره. حالا مثلا همین اوگلنا این داره بهتون نشون میده. نه همینه دیگه آغازی تک سلولی فتوسنتز هم میکنه. پس پرسلولی میتونه باشه فتوسنتز کنه تک سلولیش میتونه باشه فتوسنتز کنه. اصلا آغازی میتونه باشه اصلا فتوسنتز نکنه. آره داریم هتروتروفه. یادتون همشون هم که اینجوری نیستن که هم فتوسنتز کننده باشه. اوگلنا که در شکل لوازمی جاندار تکیاخته‌ای و مثال دیگر از آغازیان است که فتوسنتز میکنه. این جاندار در حضور نور فتوسنتز میکنه. در صورتی که نور نباشه میبینیم نون تو فتوسنتز نیست دیگه. نون مفت گرونه. چیکار میکنه؟ سبزیسا هم کلروپلاست چون کلروپلاست دارن. گفتم بچه آغازی یوکاریوت فتوسنتز کننده کلروپلاست داره. چه میخواد گیاه باشه چه میخواد آغازی باشه این حکمت قطعی. نه چه اینم کلروپلاست تک سلولی اشکالی نداره. کلروپلاست نور که نیست میبینه مشتری نیست. سبزیسایی هم کلروپلاست خوش از دست میده و با تغذیه از مواد عالی ترکیبات خوش میسازه سویچ میکنه رو مواد عالی. یعنی مشتری نیست دیگه. الان نون تو فتوسنتز نیست که شکلش این بنده خدا داره اوگلنا رو میبینید بچه این حالت اینجوری طوریه. این تاجکه بدونید خوبه. خب شیمیوسنتز اینم بگم و دیگه دعاتون کنم. شیمیوسنتز چی آقا؟ مواد معدنی از مواد معدنی ماده عالی میسازی ولی فتوسنتز نیست. یه ببین برای همین بهتون بارها گفتم هر جاندار تولید کننده ای الزامن فتوسنتز کننده نیست ولی هر جاندار فتوسنتز کننده ای قطعا تولید کننده است. جمله دو سنتی شما هم نوشته بودیم اوائل. آقا چجوریه؟ اینم سنتز اما شیمیوسنتز. پس نور الزامی براش نیست. چجوری پس آقا؟ آیا ساختن ماده عالی از مواد معدنی فقط محدود به فتوسنتزه و جانداری که از انرژی نور استفاده میکنن؟ نه. آیا تولید کنندگان در اعماق تاریک وجود ندارن؟ آقا نمیتونم کسی رو ببینم که تولید کننده است ولی یه جایی باشه که نور حضور نداشته باشه. یعنی این نقاط بهت بگه فرایند تولید کنندگیش وابسته به نور نباشه. آقا میتونم ببینم؟ آره تو اعماق تاریک کسی که تولید کنندگی بتونه میتونی ببینی. آره امروزه میدانیم انواعی از باکتری ها زیر باکتری ها در معادن اعماق اقیانوس ها اطراف دهان آتش فشان و زیر ها وجود دارن که میتونن بدون نیاز به نور از به دورش دایر از کربن دی اکسید ماده عالی بسازن. مقایسه بچه شیمیوسنتز و فتوسنتز اینم تو تستا مهمه. اینم یادت باشه. نگاه کنید بچه ها این که فرایندی باشه شما از مواد معدنی ماده عالی بسازی این وجه تمایز نیست که بتونی حکم کنی که بگی این فرایند فتوسنتز یا شیمیوسنتز. این نمیشه چون جفتشون اینجوریه. شما در جفتشون هم بچه ها از CO2 خرج میکنید. ببین اینم پس وجه تمایز نیست. اشتراک در جفتشون فرایندی که از CO2
به ماده عالی میرسی. اینا بگو نمیتونم، سری ذهنت نره تو فتوسنتز، بگو نمیتونم بگم. میتونی شیمی و سنتز باشه، این چی میخوام بهت بگم، میتونی فتوسنتز باشه، اینو حواست باشه. اما نیاز قطعا ملزمه به نوره، نیاز من این فوتوه، بگو این سنتزیه که فوتوه، فتوسنتز. ارته این فرام اکسیژن تولید میشود، ببین این بگو فوتوه، ولی هر فتوسنتزی الزام باعث تولید اکسیژن نمیشود. ولی اگر تولید کرد، ببین این بزرگواری داره ماده عالی تولید میکنه که کنارش اودو هم انداخته، این فتوسنتز. ولی هر فتوسنتزی الزاماً کنار ماده عالیش اودو تولید، دیگه این جمله دو سمتی رو بلده دیگه خودت. ولی منظورم که مثلا تولید اودوه که ماده عالی داری تولید میکنه کنارش اودو باشه، اینم کد خوبیه برات، میگه فتوه. خب زیستن در چنین مناطقی برای بسیار از جانداران غیر ممکنه، ببریش اونجا اصلا نمیشه، ولی برای بسیار، یعنی یه برخی هستن که نه خیلی شیک اونجا داره زندگیشو میکنه. دانشمندان بر اساس وضعیت زمین در آغاز شکل حیات بر این باورن که باکتری، این بچه خیلی کد عالیه، باکتری های شیمیوسنتز کننده از قدیمی ترین جانداران روی زمینه، دور کل این یه مستطیل بکشه تو تستا میبینید از این به عنوان کد قدیمی ترین جانداران روی زمین سه تا نقطه. تو باید یادت بیاد کی بود باکتری های شیمیوسنتز کننده. اولا دارای فرآیند شیمیوسنتز کننده، دوما تولید کننده، سوما فتوسنتز کننده نیستن ولی تولید کنند، سوما از مواد معدنی ماده عالی میسازن، چهارم از CO2 به ماده عالی میرسن، پنجم باکتری هستند پس پروکاریوتن، ششم پس پروکاریوت هسته نداره، نمیدونم شبکه اندوپلاسمی زبر و اینا رو بد نندازه، کلروپلاست نداره، اینا دیگه حواسه میشه. چی میخوام بهت بگم، از خود این اسم میتونی کلی نکته بکشی. چنین باکتری های انرژی مورد نیاز برای آقا خب شما میگی تو شیمیوسنتز از مواد معدنی ماده عالی میسازی، آره آقا چنین واکن انرژی خواه نیست، کیلویه مگه مواد، نه کیلویی نیست، آره انرژی میخواد، خب انرژیش از اون نور تامین میکرد، یادتونه بچه فتوسنتز نور انرژی تام، خب این انرژی از کجا تامین میکنه، چون نوری نیست انرژی، خب انرژی میخواد، این از کجا تامین میکنه؟ ببین چنین باکتری انرژی مورد نیازشون رو برای ساختن مواد عالی از معدنی میدونن از کجا تامین میکنن، دوره مستطیل بگیش تا بدونی که از کجا تامین میکنن، از واکنش های اکسایشی، اصطلاح اکسیداسیون هم بهش میگن، واکنش های اکسیداسیونی اکسایشی یاد دست میآورن، به این فرآیند شیمیوسنتز میگن. پس برای فرآیند شیمیوسنتز بچا چند تا نکته تو ذهنت باشه، یک تولید ماده عالی از معدنی، دو تو شیموسنتز هم شما CO2 خرج میکنید که به ماده عالی برسید، سه انرژی فرآیند از کجا تامین میکنی، از واکنش های اکسایشی اکسیداسیون از این تامین، چهار الزام نور داره، نه وابسته به نور نیستی که، می چی میخوام بگم، باکتری نیترات ساز که آمونیوم به نیترات تبدیل میکنن از باکتری شیمیوسنتز کننده. دو تا نکته هم بگم دیگه دعاتون میکنم. نکته اول این بحثی که باکتری نیترات ساز آمونیوم به نیترات تبدیل میکنن، تو دهم مفصل با هم صحبت کردیم، یه وقتی میذاری کلیپش هست ببین، اگه دیدی و جزو نکتهش هم نوشتی که دمت گرمه، یه دور اونجا قشنگ جزو رو برای خودت مرور بکن که با این بحثا اگه ترکیب شد آزموناتون این بر اونور تست میزنی خودت روز کنکور شلمونتون دیگه ترکیبی خودت یه کد بد دادم دیگه خودت پیگیریش کن، میگم کلیپش هست کامل توضیح دادیم. نکته دوم آقا تبدیل آمونیوم به نیترات یه فرایند شیمیوسنتزه، نه بچه جنبه کتاب مواظب باشه داره بهت میگه این بزرگواره که این کارو میکنه، اصلا این تو پرانتزه، این بزرگواره یه باکتری شیمیوسنتز کننده است که این کارو میکنه، نه که این کار شیمیوسنتزه. فرایند شیمیوسنتز چه فرایندی است؟ از مواد معدنی ماده عالی بسازی که در این فرآیند گفتم CO2 مصرف میکنی، برای همین بچه‌ها ببینم تثبیت کربن هم میگن دیگه، CO2 داری مصرف میکنی، برای همین اینا بزنم بگم، خوبه داری خوب گوش میکنی، بریم سفره جمع میکنیم فصل 6 رو بزنم بگم، مواظب باش اینا، بهتون گفت اینا کد خوبیه، باکتری که ته تثبیت کربن مثلا نیازی به نور ندارد بگو شیمیوسنتز، اینجا کد خوبیه، تثبیت کربنی داریم، یعنی که اصلا به نوری نیاز نداره تثبیت کربن، این بگو شیمیوسنتز است، برای کد خوبی میشه. حالا چیزی که دارم بهت میگم اینه، میگم یادت باشه بچه این بزرگواره داره بهت معرفی میکنه، مثل این بود که اصلا اینو نمینوشت، میگفت باکتری نیترات ساز از باکتری شیمیوسنتز کننده، شیمیوسنتز بچه اینه که از مواد معدنی ماده عالی بسازی،
آقا پس چرا اینو گفت؟ این به چه دردی میخوره؟ آها مگه اینجا بهت نگفت؟ گفت آقا این انرژی میخواد، انرژی مورد نظر میخواد دیگه، تو از مواد معدنی با دالی بسازی، فتوسنتز نور تامین میکردی. گفتیم تو شیموسنتز این انرژی از کجا تامین میکنن؟ واکنش های اکسایشی، اکسیداسیون. اینجا بچه همینه، این بزرگ ها رو باکتری نیتراتز هست. ببین تگ این واکنش میاد انرژی از این واکنش اکسیدیشی، تو این واکنشه انرژی مورد نظر خودش رو میگیره که برای خودش ماده عالی بسازه. اون از مواد معدنی ماده عالی بسازه، اینو بهش میگن فرایند شیموسنتز. یعنی تگ این فرایند برای بچه انرژیشو تامین میکنه. بگنه این یادت بمونه، پس آمونیوم بکنی نیترات، تثبیت که این واژار بد نندازه، تثبیت کربن این نیست، شیموسنتز نیست، حتی تثبیت نیتروژن هم نیست، آمونیوم بکنی نیترات. یادتونه با هم صحبت کرده بودیم دهم. اینا رو دیگه مراقب باش. فصل 6 بچا تموم شد ان شاءالله. با این نکاتی که بچا تو این فصل 6 داشتیم گفتم بهتون، چون بحث گیاهی هم بود، میتونه ترکیب بشه واسه گیاهی که تو دهم تو 11 داشتین، دیگه خودتون واسه ترکیب خودتون انجام بدین. مفصل فصل 6 رو برای خودت حسابی روش کار کن، تست بزن. جملات دو سمتیه، مثلا دیدی هر جان داری الان برای باکتری، اینو بزنینم بگم دیگه، اینم آخرین نکته. الان برای باکتری یادت باشه ها، میگم باکتری تولید کننده که فاقد رنگیزه فتوسنتزیه، داریم یا نداریم؟ بگو آره شیموسنتز میشناسم. تولید کننده است، تولید کننده ماده عالی، ماده عالی تولید میکنه ولی فاقد رنگیزه فتوسنتزی. آره خب میتونه اصلا فتوسنتز کننده نباشه، میشناسم اینا. شیموسنتز کننده خیلی راحت برام ماده عالی میشه. جملات دو سمتی در مجموع روش کار بکنید که ان شاءالله به امید خدا تستش روزتون رو اگه اومد راحت بزنید. تا ان شاءالله جلسه بعد که این فصل 7 رو با هم شروع بکنیم، همتون رو به خدای بزرگ بسپارم. یا علی.